أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش میگوید باب النهی عن الغش والخداع، یعنی که باب در مسئله منع بودن فریبکاری و نیرنگ بازی و دروغ گفتن و دیگرها را فریب دادن. پس این باب در این مسئله، منع بودن این مسئله صحبت میکند. امام نووی رحمه الله در زیر این باب یک آیت و 5 حدیث برایمان تقدیم و پیشنهاد میگرداند. اولین آیت را که میآورد میگوید قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی فرموده است. سوره احزاب آیت 58 الله سبحانه و تعالی میگوید والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بهتانا و اثما مبینا. الله سبحانه و تعالی میگوید والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات، یعنی آن کسانی که آزار و اذیت میدهند، میرنجانند مؤمن مردان و مؤمن زنها را بغیر ما اکتسبوا، بغیر آنه که آنها مرتکب گناه شده باشند. یعنی آن مؤمن مردان و آن مؤمن زنها مرتکب گناه نشدند و کسان اینها را میرنجانند، اینها را آزار میدهند، فقد احتملوا بهتانا و اثما مبینا. الله سبحانه و تعالی میگوید پس واقعا اونها بر دوش گرفتند بهتان و اثم مبین را، بهتان و تهمت و گناه آشکار را. آن آزار دهندگان مؤمن مردان و مؤمن زنها بر دوش گرفتن، به گردن گرفتن، در روز قیامت جواب خواهند گفت برای این گناه و معصیتی بر دوش گرفته اشان. پس این هست سوره احزاب. این آیت را چند درس پیشتر با تفصیل بیان کرده بودیم، پس حالا همین قدر مختصر و کوتاه کفایت میکند ترجمه و بیان این آیت. اکنون امام نووی رحمه الله در قسم حدیث ها میگذرد در زیر باب حرام بودن فریبکاری و نیرنگ بازی. امام نووی رحمه الله اولین حدیث را در زیر این باب می آورد. حدیث 1578 کتاب ریاض الصالحین است. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1578 کتاب ریاض الصالحینش میگوید و عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند من حمل علینا السلاح فلیس منا و من غشنا فلیس منا. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید هر کسی که به دست بگیرد بر ضد ما سلاح را، هر کسی که بر ضد ما مسلمان ها سلاح بردارد، هر کسی که بر ضد ما مسلمان ها می جنگد، فلیس منا، پس آن از گروه ما نیست، پس آن جنگنده از ما مسلمان ها نمی باشد. اگر رفت و آن طرف خود را مسلمان بداند و بر ضد مسلمان ها سلاح به دست بگیرد، بر ضد مسلمان ها بجنگد، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید فلیس منا، پس آن جانب از ما مسلمان ها نمی باشد.
و من غشنا فلیس منا. و همچنین هر کسی که غش و تقلب کاری و فریب و نیرنگ بازی بکند در معاملاتش، در گفتارش با مردم، فلیس منا، پس اون انسان هم همچنین از ما نیست. هر مسلمانی که فریب کاری میکند، هر مسلمانی که دیگرها را در معامله فریب میدهد، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید آن مسلمان فریبکار و آن مسلمانی که دیگرها را در معامله فریب میدهد از ما نمی باشد. رواه مسلم. پس این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. و فی روایت له، و در یک روایت دیگر در امام مسلم آمده است که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم مر علی صبرة طعام، میگوید که هر آینه رسول الله صلی الله علیه و سلم گذشتند به نزد صبرة طعام، یعنی انبار گندم. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه گذشتند به نزد شاله گندم. گندم را وقتی که در یک جا میریزی بدون آنه که وزن کشیده شود، وزنش معین کرده شود، شالهش میکنی، انبارش میکنی، اون را میگوین صبرة طعام. پس صبرة طعام یعنی شاله گندم. روز میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به نزد شاله گندم گذشت، فادخل یده فیها، پس رسول الله صلی الله علیه و سلم در آوردن دستشان را در داخل آن شاله گندم، فنالت اصابعه بللا، پس میگه رسید انگشتان رسول الله صلی الله علیه و سلم به رطوبت و به تریه. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم دستانش را به داخل اون گندم که در آورد، دستان رسول الله به تری رسید، به رطوبت رسید. فقال، پس رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که ما هذا یا صاحب الطعام، یعنی که این چی است ای صاحب گندم، ای صاحب شاله گندم، این چی است؟ وقتی دستانش که تر شد رسول الله گفت این چی است؟ قال، پس میگه اون صاحب گندم گفت که اصابته السماء یا رسول الله، پس میگه صاحب گندم گفت که رسیده است به این شاله گندم از سماء، یعنی آب باران، آب باران گفت به این شاله گندم رسیده است ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی که باران باریده است. پس اون باران به این شاله، آب اون باران به شاله گندم رسیده است که این رطوبت و تری از همون رطوبت باران می باشد. قال، بعد میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که افلا جعلته فوق الطعام حتی یراه الناس، گفت چرا آن را به بالای طعام نگذاشتی تا اینکه مردم ببینن اون را؟ یعنی وقتی که اون تر است، اون تریش را، اون جایی که رطوبت دارد، اون جای رطوبت دار را چرا در بالای گندم نگذاشتی تا اینکه مردم ببینن که این تر است، این رطوبت دارد؟ پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که من غشنا فلیس منا، پس هر کسی که فریب کاری میکند، هر کسی که دیگرها را فریب میدهد، فلیس منا، پس آن از ما مسلمان ها نمی باشد، پس اون انسان از ما نمی باشد. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم برای اون فروشنده گندم این خطر را بیان کرد که اگر این کار را قصدن کردگی باشی که اون گندم تر را از زیر مانده باشی و از بالای اون قاق را مانده باشی تا اینکه مردم ها را فریب بدهی، پس بدان که کسانی که دیگرها را فریب میدهند در معامله، پس اون انسان از ما نمی باشد. و همچنین در مسئله که انسان میخواهد ماشینش را بفروشد، اگر ماشینش عیب داشته باشد، عیب اون ماشینش را پنهان کند و نگوید، این هم در غش و فریبکاری می دراید
این هم در فریب دادن دیگرها می درآید. این هم حرام و ناجایز است. انسان هر چیزی را که وقتی میخواهد بفروشد، اگر یگان عیب از آن چیز میداند باید بگوید که این چیزی که من فروخته ایستادم فلان فلان عیبها را دارد. اگر نگوید پس اون در فریب کاری و اون انسان در فریب دادن دیگرها به فریب دادن دیگرها متهم می شود. رسول الله می گوید فلیس منا، هر کسی که دیگرها را فریب می دهد پس اون از ما نیست. و کسی که چیزی می فروشد عیب از آن چیز می داند باید بگوید. اما اگر عیب نمی دانست و چیزش را فروخت، بعد از اون عیب پیدا شد، برای این انسان معصیت و گناه نوشته نمی شود، زیرا که واقعا این صاحب چیز عیب اون را نمی دانست. اما اگر بداند و فریب کاری بکند و بداند و پنهان بکند عیب آن را، در این صورت در قسم غش می درآید، در قسم معامله کردن دیگران به فریب و نیرنگ می درآید. رسول الله می گوید این انسان فلیس منا، از ما نیست، این انسان از گروه ما مسلمان ها نمی باشد. پس این مسئله بسیار مسئله خطرناک است، فریب دادن در معامله. این بود حدیث 1578 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1579 کتاب ریاض الصالحین را آورده می گوید و عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی همچنین از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که لا تناجشوا، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند تناجش نکنید. تناجش یعنی که یک رفیقتون، یک شناستون یک ماشین را یا یک چیز را به فروش مانده است، تو نرخ اون را بالا میبری اما قصد خریدن نداری، به خاطر فریب دادن مشتری ها، به خاطر که این رفیق تو، این شناس تو فایده زیادتر به دست بیارد، اون نرخ را بالا میبری، این حرام است و ناجایز است. رسول الله میگه لا تناجشو، این کار را نکنید. یعنی وقتی که شما خریدنی که نیستید نرخ را بالا نبرید برای فریب دادن دیگران. این حدیث متفق علیه می باشد. زمانهای پیش که در بعض بازارها و در بعض جایهای تجارتی این چیز وجود داشت که یک انسان ماشینش را فروختنی میشد یا یگان حیوانات را فروختنی میشد، گاو و گوسفند و مال را میخواست که بفروشد، پس یک انسان دیگر از رفیقان خودش و از شناسای خودش می آمد این نرخ را بالا می برد تا اینکه دیگرهایی که شنیده ایستادند در اطراف نرخ نوا را نگاه کرده ایستادند، این نرخ را ببینند که این قدر بالا هست و این صاحب مال اون را نفروخته ایستاده است، فریب بخورند و این مال را قیمتتر بخرند. این طور چیزها که وجود داشت این را میگویند تناجش، این را میگویند نجش یا نجش. این در اسلام حرام است و این ناجایز است. رسول الله صلی الله علیه و سلم ما و شما را از این طور معامله کردن منع کردگی هست و ما و شما را رسول الله باز داشته است که این حدیث بخاری و مسلم می باشد. این بود حدیث 1579 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1580 کتاب ریاض الصالحین را آورده می گوید و عن ابن عمر رضی الله عنهما ان النبی صلی الله علیه و سلم نهى عن النجشی. میگوید از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم باز داشتگی است از نجش، یا که همون نجش، از نرخ را بالا بردن برای فریب دادن مشتری ها. رسول الله صلی الله علیه و سلم این را منع کردگی هست که انسان این کار را انجام بدهد. این حدیث هم همچنین حدیث
متفق علیه می باشد. پس حدیث 1579 و حدیث 1580 کتاب ریاض الصالحین درباره نجش یا درباره نجش هست، یعنی که یک انسان مال را نرخش را بالا ببرد برای فریب دادن مشتری ها، اما مقصد خریدن آن مال را نداشته باشد. چی صاحب آن مال را بشناسد چی نشناسد، نیت و مقصد و مرامش خریدن نباشد، نیت و مقصد و مرامش فریب دادن مشتری ها باشد، پس این کار حرام است. اما اگر خریدنی باشد، نرخ را قیمت بگوید تا اینکه خودش بخرد، در این صورت جایز است، در این صورت درست می باشد. مثلا یک گاو را به بازار بردید، یک انسان بیاید بگوید که 5000 سامان یا همون گاوی شما 5000 سامان نرخ دارد. یک آدم دید، آمد گاوی شما را دید که گاوی شما برای اون بسیار پسند آمد، پس این گاو را خریدنده برای بدست بیارم گاو را گفت 5500 برای گاوت میدهم، پس بگیرد. در این صورت جایز است، زیرا اینکه مقصد این فریب دادن مشتری ها نبود، مقصد این خریدن آن مال هست. یا ماشینتان در بازار است، $10,000 ماشین رو میگوید و یک آدم آمد که ماشین شما برای اون پسند آمد، میتواند که ماشین شما $10,000 نرخ دارد، به خاطر این آدم خودش بگیرم گفته اون ماشین شما را 10 زیاد بگوید نرخش را تا اینکه ماشین را بخرد برای خودش. این جایز و درست می باشد اگر خریدنی باشد برای نفس خودش. اما برای فریب دادن باشد که دیگر مشتری ها را فریب بدهد، در این صورت حرام و ناجایز می باشد. یعنی که اون انسان وقتی که نرخ را بالا می برد، نیتش معلوم است در قلب خودش، بین اون انسان و بین الله معلوم است که چی نیت کردگی از اون انسان. یعنی نیتش این مال را به دست آوردن است، زودتر میخواهد بخرد، یا مقصد و مرامش این مال را میخواهد قیمت بگوید تا اینکه دیگر مشتری ها فریب بخورند و دیگرها بخرند. یعنی نیت اون معین است در قلبش، وابسته به اون نیتش الله سبحانه و تعالی با اون بنده معامله میکند در روز قیامت. پس این بود حدیث 1580 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1581 کتاب ریاض الصالحین را آورده میگوید و عنه قال، یعنی که از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که گفت ذکر رجل لرسول الله صلی الله علیه و سلم انه یخدع فی البیوع، میگه ذکر کرد نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم مردی که انه یخدع فی البیوع، هر آینه اون فریب میدهندش، هر آینه اون فریب داده میشود در معامله هایش. میگه یک مرد نزد رسول الله آمد و گفت هر وقتی که معامله میکنم فریب داده میشوم، فریب میدهند و یعنی غش میکنند من را و من را خداع میکنند. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن برای اون مرد که من بایعت، یعنی با هر کسی که تو خرید و فروش کردی، با هر کسی که تو معامله کردی، فقل، پس اون انسان مقابلت را، اون انسانی که با تو معامله کرده ایستاده است، اون انسان را بگو که لا خلابت، یعنی که به شرطی که فریب نباشد. لا خلابت یعنی که در اون معاملات شرط بگذار، بگو به شرطی که فریب نباشد، یعنی اون را قبول میکنم به شرطی که فریب نباشد. وقتی که این شرط را میگذاری، وقتی اون چیز را خریدی و به خانه آوردی دیدی که در آن فریب شده است، تو میتوانی که اون را بازگردانی و اون معاملات را لغو کنی، اون را برده به دست صاحبش بتی. پس بگوی تو این مالی که به من دادی این عیب و کمبودی داشته است و تو برای من نگفته بودی و من در معامله هم شرط گذاشتم که فریب و نیرنگ نباشد، خداع نباشد. وقتی که تو فریب دادی، پس بگی این مالت را و مال من را، سوم من را
برایم بازگردان. از این حساب رسول الله گفت که براش بگو که لا خلابت، یعنی که فریب نباشد در این معامله امون. به شرطی که فریب در این معامله امون نباشد، پس اون معامله را برای خود قبول بکن. این حدیث متفق علیه می باشد. یعنی این حدیثی است که امام بخاری و مسلم این را روایت کرده است. امام نووی رحمه الله میگوید الخلابت بخاء معجمت، یعنی با خی که نقطه دارد، مکسورت، خی را کسره بکن، و با این موحدت، و با که یک نقطه دارد، و هی الخدیعه، و معنای خلابه می شود خدیعه، یعنی همون فریبکاری و فریب دادن و همون نیرنگ بازی را میگوین خلابه. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم برای آن مرد تعلیم داد که چطور معامله اش را دوام بدهد تا اینکه فریب داده نشود، تا اینکه فریبش ندهند فریبگران و نیرنگ بازان و فریبکارها. این بود حدیث 1581 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1582 کتاب ریاض الصالحین را می آورد که این آخرین حدیثی منع بودن فریبکاری و نیرنگ بازی هست. آخرین حدیث این باب را آورده می گوید و عن ابی هریره رضی الله عنه قال، یعنی که امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1582 کتاب ریاض الصالحینش می گوید از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که من خبب زوجة امرئ، یعنی هر انسانی که فریب بدهد، هر انسانی که فاسد و فساد بیارد بالای زن شخص، او مملوکه، یا فریب بدهد یا فریب بیارد یا فسق و فجور بیارد بر بالای مملوک یک شخص، بر بالای برده یک انسان، بر بالای خدمتگار یک انسان، فلیس منا، پس رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که اون انسان از ما نمی باشد، اون انسان از ما نیست. یعنی چی؟ یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که من خبب زوجة امرئ، یعنی هر انسانی که زن یک انسان دیگر را به نافرمانی تحریک بکند، یعنی یک انسان زن یک آدم دیگر را بگوید شوهرت را پسند نکن، شوهرت را احترام نکن، شوهرت را گپش را نگیر، این طور بکند، یعنی که اون زن را تحریک بکند، اون زن را تشویق بکناند به نافرمانی، به سرکشی، یا او مملوکه، یا مملوک یک انسان را، خدمتگار یک انسان را بگوید که اون مولایت را گپش را گوش نکن، اون را فرمان برداری نکن، و بگوید اون را فریب بده، یعنی که اون را به فساد بکشد، اون خدمتگار را یا اون زن را به نافرمانی تحریک بکند، رسول الله میگوید فلیس منا، پس اون انسان تحریک دهنده که زن یک آدم را یا خدمتگار یک انسان را به نافرمانی تحریک میکند، اون از ما نیست. میگوید اون انسانی که این کار را میکند از ما نمی باشد. رواه ابو داود، این حدیث را ابو داود رحمه الله روایت کردگی هست. پس امام نووی رحمه الله میگوید خبب بخاء معجمه، خببه یعنی حرفی خای معجمه هست، خایی که نقطه دارد، ثم با این موحدت، بعد از اون میگه بای یک نقطه می باشد، مکررتین که بای تکرار شده است، بای شددار است، ای افسده، معنای خببه یعنی که اون را به نافرمانی تحریک بکند، اون زن را به فساد بکشاند، و خدعه، یا اون زن را فریب بدهد، زن یک آدم را فریب بدهد، یا خدمتگار یک آدم را فریب بدهد، یا خدمتگار و زن یک آدم را به نافرمانی تحریک بکند، در این صورت رسول الله میگوید اون انسان از ما نیست. پس متاسفانه این چیز در زنها بسیار دیده می شود که زنها دوگانه های یک دیگر را
امر و فرمان میکنن، تحریک میکنن به نافرمانی یا به گوش نانداختن شوهرهایشان، یا زنها را به فساد و به دروغ و نیرنگ میکشاند تا اینکه اون زن با شوهرش ساز نگیرد، اون زن با شوهرش معامله خوب نکند. وقتی که میبیند دو این یک مرد و یک زن بسیار زندگی با یک دیگر فهم دارند، پس اون یک دوگانه اش و یک کسی دیگری میخواهد معامله درست اینها را به فساد بکشاند. اون همون زنها در زیر وعید این حدیث داخل میشوند که رسول الله میگوید فلیس منا، پس اونها از ما نیست. همچنین مردها هم، هر مردی هم که این کار را میکند، یعنی که بین اون مرد رفیقش و بین زن اون نافرمانی و یا نافهمایی را میارد، فتنه میاندازد، اونها هم در قسمی در وعید این حدیث داخل میشوند. پس این بود باب منع بودن فریبکاری و نیرنگ بازی. با همین این باب به آخر رسید. بعد از این باب نو شروع می شود باب تحریم الغدری، یعنی باب در مسئله حرام بودن خیانت و پیمان شکنی. غدر پیمان شکستن و خیانت را میگویند. پس این باب در مسئله حرام بودن پیمان شکنی و خیانت می باشد که حرام می باشد یک انسان پیمانی بسته، عهدی بسته اش را بشکند یا خیانت بکند در آن عهدی بستش، این حرام و ناجایز می باشد. پس امام نووی رحمه الله در زیر این باب 2 آیت و 4 حدیث برایمان تقدیم می کند. اولین آیتی که می آورد می گوید قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی فرموده است، یا سوره مائده آیت 1 که الله سبحانه و تعالی می گوید یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود. الله سبحانه و تعالی می گوید ای آن کسانی که ایمان آوردید، پس شما وفاداری بکنید به پیمان بسته اتان. الله سبحانه و تعالی میگوید آن پیمانی که شما بسته اید، به اون پیمان بسته اتان وفاداری بکنید، پایبند باشید و اون پیمان بسته اتان در ثابت بمانید. پس این آیت دلالت میکند به واجب بودن وفاداری. وقتی که وفاداری کردن در عهد و پیمان واجب باشد، پس خلاف اون حرام است. الله سبحانه و تعالی میگه شما در عهد و پیمانتون بمانید. پس هر کسی که این را مخالفت میکند، هر کسی که این سخن را نمیگیرد، بر ضد این سخن میبراید، پس اون انسان خلاف گفته الله برآمده است. در این صورت حرام میباشد عمل این انسان. بعد از این دویم آیت را آورده میگوید و قال تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است سوره اسراء آیت 34. الله سبحانه و تعالی در سوره اسراء آیت 34 میگوید و اوفوا بالعهد ان العهد کان مسئولا. الله سبحانه و تعالی میگوید و شما وفاداری بکنید با اون عهد و پیمانی که بین یکدیگر بستید. هر آینه عهد، ان العهد، هر آینه درباره عهد الله سبحانه و تعالی میگه کان مسئولا، سوال خواهند شد، پرسیده خواهند شد. در روز قیامت هر انسانی که هر عهد و پیمانی که میبندد، الله سبحانه و تعالی اون انسان را میپرسد درباره عهد و پیمانش. پس الله میگوید عهد و پیمانی که بستید، با اون عهد و پیمانتون وفاداری بکنید. این آیت هم همچنین دلالت میکند بر وجوب وفاداری که انسان باید وفادار باشد. وقتی که به یک انسان قول دادی و سخن دادی، باید در آن قول و سخنت بمانی و فریب و نیرنگ نکنی. اگر فریب کردی، اگر در اینجا فریب کاری را آوردی و خیانت کردی، در این صورت تو عمل حرام را انجام دادی، یعنی دست به عمل حرام زدی. پس این 2 آیت است که با مفهوم مخالفت میتونیم ما دلیل بگیریم که این پیمان شکنی و خیانت کردن و در سخن وعده کرده نایستادن، این حرام و ناجایز
و نادرست می باشد. این بود دو آیت در زیر باب حرام بودن خیانت و پیمان شکنی. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث های این باب را می آورد. اولین حدیث این باب حدیث 1583 کتاب ریاض الصالحین است. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1583 کتاب ریاض الصالحینش میگوید: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، میگوید از عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنهما روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که اربع من کن فیه، رسول الله گفتند 4 خصلتی هست که در هر انسانی که آن 4 خصلت وجود داشته باشد کان منافقا خالصا. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید صاحبان این 4 خصلت منافق خالص می باشد، منافق ویشی سارت می باشد، منافق تازه می باشد اگر که این 4 خصلت را با خودش داشته باشد انسان. و من کانت فیه خصلت منهن، و هر کسی که یکی از این خصلت های 4 گانه باشد، یعنی که 4 تا یک جای نیو بلکه 1 تا یا 2 تا یا 1 تا از این خصلت های 4 گانه هر انسانی که داشته باشد کانت فیه خصلت من النفاق حتی یدعها، پس اون انسان یکی از خصلت ها و یکی از صفت ها و نشانه های منافق را با خودش دارد، حتی یدعها، تا زمانی که آن یک خصلتش را ترک بکند، تا زمانی که آن خصلتش را از خودش، آن صفتش را از خودش دور بکند، تا اون زمان این انسان میگه با خودش یک علامت و یک نشانه نفاق را با خودش دارد. یعنی این منافق عملی هست، زیرا که ما منافق عملی داریم و منافق اعتقادی داریم. منافق اعتقادی کافر هست، منافق اعتقادی کافر می باشد، یعنی مسلمان نیست. اما منافق عملی مسلمان است و گناه ها و معصیت ها یا علامت های نفاق در اون هست، باید اون علامت ها رو از خودش دور بکند. خب این 4 علامتی که علامت منافق عملی ویشی سارت بودن را نشان میدهد کدام علامت ها هست، کدام نشانه ها و صفت ها هست؟ میگه یکمش اذا اؤتمن خان، هنگامی که امانت گذاشته میشه و چیزی در نزد اون انسان خیانت میکند، یعنی خیانت کننده امانت است. وقتی امانت میتیشه یک چیز را یا یک سخن را میگو این برای تو امانت، اون در امانت تو خیانت میکند. پس این خیانت کردن در امانت علامت و نشانه منافق بودن هست. این یکم علامت. و اذا حدث کذب، و دویم نشانه منافق بودن، علامتی صفتی منافق بودن همین است که هنگامی که سخن بگوید دروغ میگوید، سخنش دروغ هست، یعنی گپ که بزند دروغ میگوید. پس انسان دروغگو هم همچنین علامت و صفت و نشانه منافق را با خودش دارد. و اذا عاهد غدر، و هنگامی که عهد و پیمان میبندد، غدر، اون عهد و پیمانش را میشکند، پیمان شکنی میکند، عهد شکنی میکند و در اون عهدی بستهش خیانت میکند که در اون عهدش نمی ایستد. هر انسان هم که عهد میبندد و خیانت میکند، اون انسان هم با خود علامت و نشانه منافق را دارد. و اذا خاصم فجر، و 4مین صفتی و 4مین علامت و نشانه منافق همین است که اذا خاصم فجر، هنگامی که مخاصمه میکند، هنگامی خرخشه کردن، هنگامی دعوا و رزبار، فجر، اون انسان دشنام میکند، فجور میکند، از دایره بیرون میشود، سخنان بد و دشنام های قبیح میکند اون انسان. پس هر انسانی که
در حالت دشنام و در حالت مبارزه و در حالت مخاصمه و خرخشه و دعوا و رزبار وقتی که دشنام میدهد، وقتی که حقارت میکند، پس اون انسان هم علامت نفاق و منافقی را با خودش دارد. پس این 4 علامت را هر انسانی که داشته باشد، هر چارش را، پس اون ویش سارتی منافقی عملی می باشد. یعنی که مسلمان است و اما نشانه های منافق را با خودش دارد. باید این علامت ها را از خودش دور بکند تا اینکه از این صفت بد خلاص بشود. این حدیث متفق علیه می باشد. این بود حدیث 1583 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1584 کتاب ریاض الصالحین را آورده میگوید: و عن ابن مسعود و ابن عمر و انس رضی الله عنهم قالوا. امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1584 کتاب ریاض الصالحینش میگوید از ابن مسعود و همچنین از ابن عمر و همچنین از انس رضی الله عنهم، الله از هر سه اینها راضی باد، هر سه اینها این حدیث را روایت کرده میگویند: قال النبی صلی الله علیه و سلم، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند. یعنی این حدیث را این سه بزرگوار روایت کرده است، هم ابن مسعود، عبدالله ابن مسعود و هم عبدالله ابن عمر و هم انس ابن مالک رضی الله عنهم. الله از هر سه این بزرگواران راضی باد. پس این بزرگواران میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که لکل غادر لواء یوم القیامتی، یعنی هر پیمان شکن پرچم دارد در روز قیامت. یعنی هر کسی که در دنیا عهد شکن است، هر کسی که در این دنیا در قول دادهش نمی ایستد و خیانت میکند و وعده دادهش را خلاف میکند، لواء، این انسان پرچم و بیرق دارد در روز قیامت. یقالو، گفته می شود که هذه غدرت فلانین، یعنی گفته می شود که این نشانه خیانت کردن فلانی هست. یعنی که در دستش پرچم دارد، در دستش بیرق دارد، اون بیرق علامت است، نشانه است که این انسان غدرت فلانین، یعنی که خیانت، یک خیانت فلانی است. یعنی هر خیانت چقدر زیاد شد، این بیرق همون قدر واضح تر می شود و همون قدر بلندتر می شود. و خیانت چقدر کم شد، یعنی که و پیمان شکنی اگر کم یک بار پیمان شکنی کردگی که باشد، پس اون پایانتر است و رسواگی و شرمندگیش کمتر است. یعنی که این بیرق برای رسوا و شرمنده کردن این انسان است در روز قیامت، که همه میبینن این بیرق را، میشناسن که این انسان خیانتکار بوده است، انسان پیمان شکن بوده است در دنیا. چطوری که امروز هر یک دولت برای خود یک بیرق و پرچم معین دارد. وقتی که تو اون پرچم را میبینی، میدانی که این فلان دولت است. پس در روز قیامت برای انسانهای پیمان شکن، برای انسانهایی که قول میدهند و در قولشان نمیستند، وعدت میدهند و در وعده دادهشان نمیستند، خیانت میکنن، فریب میکنن، پس اون انسانها بیرق دارند در روز قیامت که مردم محشر، مردم در روز قیامت میبینن، با دیدن برابر میشناسن که این انسان پیمان شکن و این انسان وعده شکن بوده است در دنیا. این برای رسوا کردن و برای شرمنده کردن اون انسان پیمان شکن می باشد. این حدیث متفق علیه می باشد. این بود حدیث 1584 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1585 کتاب ریاض الصالحین را آورده میگوید: و عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه و سلم قال،
امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1585 کتاب ریاض الصالحینش میگوید از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند. ابو سعید خدری میگوید پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که لكل غادر لواء عند استه یوم القیامة یرفع له بقدر غدره الا ولا غادر اعظم غدرا من امیر عامة. ابو سعید خدری میگوید رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که لكل غادر لواء، یعنی برای هر یک پیمان شکن پرچمی هست. هر پیمان شکن، هر کسی که پیمان میشکند، وعده خلاف میکند و خلاف پیمان دادهش عمل میکند، اون میگه پرچمی دارد با خودش. این دا استهی، اون پرچمش در برابر مقعدش میباشد، در برابر مقعدش قرار دارد، یعنی که اون پرچم پایان است، در برابر مقعدش اون پرچم قرار گرفتگی است. یوم القیامت، این پرچم در روز قیامت است. یرفع له، این پرچمی که در نزدی مقعدش قرار گرفتگی هست، یرفع له یعنی برداشته می شود، بلند می شود این پرچم به قدر غدرهی، به اندازه غدر و پیمان شکنی و بیوفایی در وعده های دادهش. یعنی که چی قدر بیوفایی و پیمان شکنیش زیاد شد، این بیرق همان قدر بالا بلند برداشته می شود، و چی قدر بیوفایی و پیمان شکنیش کم باشد، این بیرق پایان آورده می شود، پایان آورده می شود. یعنی که اندازه بلندی این بیرق با اندازه بیوفایی و پیمان شکنی اون انسان تعلق دارد. چی قدر زیاد شد، این بیرق همون قدر بلند و بالا می خیزد، و چی قدر کم شد، این بیرق همان قدر پایان و همان قدر این بیرق پایانتر می شود. الا اکنون رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که آگاه باشید ای مسلمانان، آگاه باشید ای مردم، آگاه باشید. ولا غادر اعظم غدرا، نیست پیمان شکنی، نیست بیوفای اعظم غدرا، بزرگتر پیمان شکنی از امیر عامت، یعنی از فرمانروای عموم، از حاکمان. پس بزرگترین پیمان شکنان، بزرگترین بیوفایان در گفتارشان، اونها امیرانی هستند، حاکمانی هستند که وعده میدهند و به وعده های دادهشان عمل نمی کنند و مردم را قول میدهند و با مردم پیمان میبندند، اما در پیمان بستهشان نمی ایستند، در وعده دادهشان وفا نمی کنند. پس آگاه باشید که بزرگترین خیانتکاران و بزرگترین پیمان شکنان و بزرگترین بیوفایان این حاکمانی هستند که پیمان شکنی میکنند و بیوفایی میکنند در وعده های دادهشان. اگر که حاکم واقعا وعده شکنی بکند، بیوفایی در قول دادهش بکند، اما امیر باشد، حاکم باشد که حاکم مردمی و فرمانروای مردمی و امیر مردمی، این امیر مردمی و فرمانروا و حاکم مردمی وقتی که وعده های دادهش را اجرا میکند، بیوفایی نمیکند، پیمان شکنی نمیکند، چقدر اجر و پاداش با خود میبرد. اما اگر که بیوفایی بکند، عهد و پیمان شکنی بکند که مردمش را وعده بکند و در وعده گفتهش، در قول دادهش نیستد، پس وای بر حالش که در روز قیامت بلندترین پرچمی پیمان شکنان و بیوفایان در دست اون حاکم می باشد. رواه مسلم، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. این بود حدیث 1585
کتاب ریاض الصالحین. پس باید انسان متوجه باشد اولا هر پدر وقتی که به فرزندش پیمان میبندد، فرزندش را وعده به چیزی میکند، باید در قولش بیستد، زیرا اینکه اگر نایستاد پس این بیرقش بالا برداشته می شود. یا هر انسانی که با رفیق و دوست و برادر و شناسایش پیمانی که میبندد باید در پیمانش بیستد. یا هر کسی که کارفرما است، در تای دستش 10-20 نفری که کار میکند، باید هر پیمانی که با اونها میبندند باید پیمانش را با وفایی بکند. و یا هر رئیس و هر کسی که بالای 100,000 و میلیون نفر وقتی که رئیس است و مسئول هست، وعده که میدهد باید در وعده دادهش بیستد تا اینکه از جمله بی‌وفایان و پیمان شکنان نگردد. اگر که وفا کردن نمیتواند، اگر که وعده دادهش را اجرا کردن نمیتواند، باید از اول وعده نکند. یا بعد از وعده کردن که دید که اجرا کردن نمیتواند، پس از مردم معذرت خواهی بکند، یا که از فرزندش معذرت خواهی بکند، بیان کند علتی که این انسان نتوانست اون وعده دادهش را، پیمانی بستهش را اجرا بکند. چرا نتوانست اجرا کند؟ تا که عذرش را پیشکش بکند. و الا اگر این کار را نکرد، به اهمیتی در این وعده ها و پیمان های بستهشان کردن در اون روز قیامت، پس اون بیرق پیمان شکنان و بیرق بی‌وفایان بلند برداشته می شود. پس این بود حدیث 1585 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1586 کتاب ریاض الصالحین را می آورد که این آخرین حدیثی باب حرام بودن خیانت و پیمان شکنی می باشد. آخرین حدیث این باب حدیث 1586 کتاب ریاض الصالحین است. امام نووی رحمه الله میگوید: و عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که امام نووی رحمه الله در زیر حدیث 1586 کتاب ریاض الصالحینش میگوید از ابو هریره رضی الله عنه روایت است از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند: قال الله تعالی، رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید رسول الله جل جلاله گفتند، یعنی این حدیث قدسی می باشد. الله سبحانه و تعالی گفته است که ثلاثه انا خصمهم یوم القیامه. رسول الله میگوید سه گروه مردمی هستند که انا خصمهم، میگوید من دشمن اون 3 نفر هستم در روز قیامت. یعنی 3 نفری هست که الله میگویند در مقابل اون 3 نفر من ایستاده هستم. 3 نفری هستند، 3 گروهی هستند که الله میگوید اون 3 گروه در روز قیامت با من حساب و کتاب دارد، با من در مقابلیت هست، با من دشمنی کردگی است. در مقابل اون 3 نفر میگوید من می ایستم. اون 3 نفر کی است؟ یا این 3 گروه کی است؟ میگه رجل اعطا بی ثم غدر، مردی که به نام من، الله میگوید که پیمان میبندد، به نام من عهد میبندد، اما غدر ثم غدر، بعد خیانت میکند. یعنی یک انسان الله را شاهد میگیرد، به الله قسم میخورد، وعده میبندد که الله شاهد است که من این کار را میکنم، الله شاهد است که من فلان کار را میکنم، یا میگوید قسم به الله که من فلان کار را میکنم، اما آن کار را نمیکند. اون وعده دادهش را پیمان شکنی و بیوفایی میکند در اون وعده دادهش. پس الله جل جلاله میگوید این انسان در مقابل من قرار گرفت، یعنی که به نام من را استفاده، به باوری نام من را میگه استفاده برد و به باوری دیگرها که در آمد، پس الله میگه دشمنش من هستم در روز قیامت. حساب و کتاب را این انسان با من میکند در روز قیامت. و این یکمین مرد است. دومین کی است؟ و رجل باع حرا فاکل ثمنه، و مردی که میفروشد، مردی آزاد را، یک کسی آزاد را میفروشد،
فاکل ثمنه، پس اون سوم اون فروختگیش را، سوم اون مردی آزاد را که فروخت، سوم اون را میگیرد میخورد، در زندگیش استفاده میبرد. الله جل جلاله میگوید هر کسی که مردی آزاد را میفروشد و سوم آن را میخورد، پس اون انسان با من مقابلیت کردگی است، در روبرویش در قیامت من را میبیند. دشمن اون انسان میگوید من هستم. یعنی که یک انسان آزاد است، یک برده نیست، خدمتگار نیست، یک انسان آزاد را یک انسان میبرد در جا میفروشدش. وقتی سوم اون را میخورد، در روز قیامت با الله جل جلاله در مقابلیت هست، در روبروی الله جل جلاله قرار میگیرد و دشمنی اون با الله جل جلاله است که الله با اون حساب و کتاب میکند. این دومین مرد است. و سومین کی است؟ میگه و رجل استاجر اجیرا، و مردی که با اجره گرفت کارگری را. یعنی رفت یک مرد یک کس را دگاوری کاری کرد، دگاور کرد و با اجره گرفت و اجاره گرفت، آورد برای کار کردن. فاستوفی منه، پس کارش را بود کرد با اون مرد. اون مردی را که آورده بود کارگر، اون کارگر کار را پوره بود کرد، یعنی کارش را به آخر رسانید. اون وعده که از اول کرده بودن که فلان کارها رو انجام میدهی، همون کارها رو انجام داد و اون کارها به آخر رسید. ولم یعطیه اجره، اما این کارفرما اون کارگر را مزدش را، پولش را نداد. پولش را نداد. اون بیچاره دیگه جای دعوا کردن نمیتوانست و این پولش را نداد، از خانهش پیشش کرد و پول اون انسان را نداد، یا وعده کرد و وعده کرد و وعده کرد، خلاص سوم اون انسان را نداد. پس این انسان هم که کارگر میارد و اون کارگر کارش را بود میکند اما سومی کارگر را نمیدهد، در روز قیامت در روبروی خودش الله را میبیند، دشمن خودش الله را میبیند، حساب و کتاب کننده خودش الله را میبیند. زیرا که این انسان در این دنیا شاید بیچاره بود، کسی گپش را نمیگرفت و زورش نمیرسید که از اون کارفرما سومش را بگیرد، اما صبر و تحمل کرد، دیگه دستش نرسید که سومش را از اون بگیرد. و در روز قیامت این انسانی که کار فرمانده است و سوم را نداده است، در روبرویش الله را میبیند که با الله جل جلاله حساب و کتابشان را خواهند کرد، با الله جل جلاله حساب و کتابشان را خواهند انجام داد. یعنی که اینها از گناهانی هست. تصور کنید که وقتی که شما در مقابل خود یک بزرگی را میبینید که دشمنی با شما دارد، با شما میخواهد حساب و کتاب کند، پس ببینید که یعنی که شما در چی مصیبتی گرفتار شده هستید، شما در چی حالت دشوار و وزمین گرفتار شده هستید که در مقابلتان یک انسان بزرگ، یک بزرگزاده را میبینید. اکنون تصور کنید که این انسان هایی که این سه صفت را دارد با نام الله پیمان میبندند و بیوفایی میکنند، پیمانشان را میشکنند و مردی آزاد را میبرند میفروشند، سومشان را میخورد، یا یک بیچاره را کارگر را میآورد در خانهش کار میفرماند، کاراش بود میکند، بعد اون را سر میکند، سومش را نمیدهد. پس در مقابلش الله است، الله جل جلاله. ای وای بر حال کسانی که این صفت را با خودشان داشته باشند. رواه البخاری، و این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. این بود حدیثی 1586 کتاب ریاض الصالحین و آخرین حدیثی باب حرام بودن پیمان شکنی و خیانت. بعد از این باب نو شروع می شود، باب النهی عن المن بالعطیه و نحوها، یعنی باب در مسئله منع بودن و ناجایز بودن منت گذاشتن بالعطیه، در برابر عطا و بخششی که به کسی میدهی و این عطا و بخششت را، این یاردم و کمکت را به کسی دیگر منت گذاری بکنی، و نحوی و به مانند این کارهایی که در شریعت ناجایز است، یعنی که منت گذاری میکنی یا کار میکنی که اون انسان رو شرمنده میکنی، این در اسلام منع می باشد و ناجایز می باشد.
امام نووی رحمه الله در زیر این باب 2 آیت و 1 حدیث می آورد. این باب را درس آینده خواهیم گرفت. پس این بود درس امروزه‌مان. در اینجا درس امروزه را به پایان می رسانم تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.